سلام دوستان عزیزم، به میز گرد ما خوش اومدید. من مرضیه سمایی به همراه همسرم فرشاد سمایی در یه برنامه دیگه از میز گرد ما در خدمت شما هستیم. سلام، خوش اومدین. ممنون از اظهار نظراتون، خیلی لطف دارین به من، سپاسگزارم. آقای نیما از لندن گفتن من 23 سالمه، دانشگاه هم را تمام نکردم، اما هر کاری که به خانوادم میگم من میخواهم انجام بدهم، اونا مرا سرزنش میکنن. من واقعا دارم دنبال یک کاری میگردم که انجام بدم که بتونم هواپیمای خصوصی داشته باشم، یه زندگی لاکچری داشته باشم. پدرم میگه تو ارزه نداری، دانشگاهتو تموم کنی، هواپیمای خصوصی پیشکشت. از تو زرنگ تراش نتونستن، به جای این چرت و پرت ها برو درست را بخوان. هر بیزینسی را پیشنهاد میدم میگن انقدر دست زیاده که اون گرگ هایی که من میشناسم وقتی که تو قنداق بودی اونا شغلشون این بوده، فکر کردی اونا عقلشون نمیرسه، تو عقلت میرسه. خلاصه هر چی میگم میگن گنجشک امسالی میخواد گنجشک پارسالی رو درس بده. برو به جای این رویا بافی ها درست را بخوان، بماند که تو آخرش هم هیچی نمیشی. خلاصه یه کلام انقدر مرا سرزنش میکنن که واقعا اعتماد به نفسم را گرفتن و همش توی گوشم زمزمه تو آخرش هیچی نمیشی، هیچی را میشنوم و هی تکرار میشه. شما بگین من چه کنم؟ شما بفهمید. من فکر میکنم که اول از همه با توجه به اینکه آقای نیما توی لندن هستن و خانوادهشون هم انگلیس زندگی میکنن، عجیبه که این خانواده یه همچین طرز فکری دارن. ما معمولا شعارمون اینه که به شما آگاهی بدیم که چطوری نذارید کسی بازدارنده زندگیتون باشه و بازدارنده ها رو بذارید کنار و خودتون پشت کار داشته باشید. برای من یه مقدار این طرز فکر پدر و مادر یا همه افراد خانواده عجیبه. بفرمایید تا بقیه شما من ادامه. حالا شما فکر میکنین من از شما سوال میکنم، میرم جای پدر مادر این آقای که فرمودین اسمشون رو، آقای نیما. بعد ببخشید، گفتن من به درس علاقه ندارم، چیکار کنم؟ شاید اصلا استعدادش رو ندارم، چون هر چی میخونم یاد نمیگیرم. خیلی، من حالا از جانب پدر و مادر سوال میکنم، از شما بفهم. آقای نیما، بله بفهم. خب شما وقتی که کاری رو به حتما بهت محول کردن یا محول شده یا کاری رو انجام دادی نتونستی انجامش بدی، به انجامش برسونی. اگر شما به کاری رو که بهت گفت یا خودت حتی انجام دادی بهت انجام رسونده باشی، به نتیجه رسونده باشی، میتونی جواب بدی، بگی من پدر جان مادر جان دیدین مثلا میگم فلان میخواستم عقب باغ چمون یه دونه شک درست کنم، درستش کردم، دیدین؟ یا مثلا برای فلان چیز دیدین رفتم کردم، بخواستم ماشین اونو بیمهش ارزون تر بکنم، رفتم بیمه ماشین ارزون تر پیدا کردم. من میخواستم برم مثلا فلان چیزو بفروشم، رفتم فروختم. خب حتما باید یه نکته مثبتی رو نشون بده. خب این آقا گفتن که من اصلا به درس علاقه ندارم. من نگفتم درس که، من معتقدم اگر من جای ایشون بودم میامدم روی یک کاغذ درست مینوشتم واسه خودم، مینوشتم من بی استعدادم، من هیچ کاری رو نمیتونم انجام بدم. بعد این کاغذ رو تاش میکردم میبردم یه گوشه ای توی باغچه دفنش میکردم. بعد به جای اون کاغذ مینوشتم من یه آدم با استعدادم، من قادر به انجام هر گونه کاری هستم، پس میرم میگردم دنبال یک کار عالی با درآمد عالی و خدمت عالی به مردم. آها. حالا شما بفهمید که بتونم اون هواپیمای این کار عالی و درآمد عالی رو با چی میخواین درست کنین؟ خب افرادی هستن که شما وقتی که دنبالش باشین، وقتی سطح فکرتون اینه پس استعدادش رو دارین، پس شما دنبال یه همچین چیزی هستین. خب یعنی استعداد چی؟ اجازه بفرمایید، استعدادش رو دارین،
افرادی هستن که وقتی شما قدم اولیه رو برمیدارید، صبح زود بیدار میشید، کارتون رو انجام میدید، میگن آقا صبح زود بیدار شده، آقا زرنگ شده، آقا راه افتاده میخواد هواپیمای خصوصی بخره. بعد که یکم کارتون جلو میره، یکم موفق میشین، یکم خوب پیش میرین، یکم فعالیتتون به نتیجه میرسه، حالا به هر نتیجه ای که میرسه، میگن آخرش نمردیم و دیدیم توی چیزی شدی. بعد که دیگه کارتو خیلی خوب انجام میدی و واقعا به اون مرحله بالا میرسی و خیلی موفقی، خب ممکنه توی درس موفق نبودی، ولی به هر حال یه چیزی مد نظرت هست و به اون موقعیتی که رسیدی، به اون جایی که رسیدی، میگن ما از اولش میدونستیم، تو اصلا معلوم بود، تو اصلا از اون بچگی با ارزه بودی. این حرف شما بله، در صورتی که بله. ولی من یه سوال از شما میکنم. ما خودمون رو میذاریم جای اول از همه. ببین نیما جان، من خودمون میذارم جای پدرتو. شما اگر مورد مثبتی داشته، ببینین از چه حالتهای امکان موفقیت وجود داره. یک، شما از لحاظ درسی بیاین مدرک بگیرین، بعد از اینکه مدرک گرفتین اون درس و اون مدرک پایه‌ای باشه برای اینکه شما شروع کنین از اون مرحله به ساختن و جلو رفتن. آخه با درس و مدرک فکر نکنم هواپیمای خصوصی بتونم بگیرم. چرا؟ ولی مورد بعد، ببینین شما مورد بعد که میاد شروع میشه، مسئله برای اینه که شما برای اینکه کاری رو شروع بکنین احتیاج داره به اینکه یک، اون کار رو بلد باشین. هر کاری میخواین انجام بدین، شما فکر کن میخواین کاسبی شروع بکنین، بیزینس میخواین شروع بکنین، شما بایستی در ابتدا بر امر این بیزینس رو بلد باشی. با حرف نمیشه، با عمل. شما در صورتی میتونی بگی من یک بیزینسمن موفق هستم و میتونم باشم که این موضوع رو بتونی پروف بکنی، بگی آقا من تا کنون چندین مورد بوده تصمیم گرفتم فلان جنس، فلان کار، فلان کالا رو بفروشم، بردم فروختم. خب وقتی شما این کارو کردی، دیگرانم بدنم به شما اطمینان پیدا میکنن. وقتی شما تجربه، ببین الان یکی از مسائل مهم بر اینه که نیمای عزیز من، جوانها الان فقط و فقط میخوان یک پله اول رو که میذارن پاپاشون رو بذارن پله آخری. آیا برای اینکه شما بری برسی به پله آخر، آیا شما این پله های وسط رو در نظر گرفتی که به چه چیزهایی احتیاج داری؟ آیا شما تجربه شو داری؟ آیا شما سرمایه شو داری؟ آیا شما کنکتر شو داری؟ آیا شما این کار تا کنون چندین بار رفتین جلو؟ شما یه مرتبه که نمیتونی بری؟ آیا ما یه مرتبه رفتیم شروع کردیم؟ نه، ولی ایشون وقتی که فکرشون اینه که در اون حده که بخوان هواپیمای خصوصی داشته باشن، پس استعدادشو دارن، در خودشون میبینن. استعداد خواستن با استعداد داشتن فرق میکنه. در جامعه فعلی چیزی بلایی که جوانای ما رو گرفته استعداد خواستنه، و متاسفانه موضوعی که در کشور ما به صورت یک بلا پیش اومده، خواست پیدا کردن پول به صورت‌های نامشروع و یک شبه و آسون بوده، و روی این موضوع نسل رو خراب کرده. آسون به دست آوردن، ولی حالا ما گفتیم کار عالی، خدمت عالی، درآمد عالی. حالا شما ببینید از صحبت‌های ایشون میگه پدر من به من میگه پدر، آیا شما چه تجربه داری؟ به هر حال یه پدر نمیتونه که یعنی من فکر میکنم که به هر شکلی که باشه باید بچهش رو تشویق بکنه، نه اینکه بزنه تو سرش بگه تو نمیتونی و اعتماد به نفس اینو بگیره. یه چیزی رو وسط میگم، شما 100% بایست اینطوری باشه، ولی 23 سال سن کمی نیست، و شما در صورتی که مثلا به من میگفتین الان نوشته بودین آقا من نتونستم درسم خوب ادامه نمیدادم، ولی رفتم مثلا توی فلان کار، فلان رشته، فلان مسئله، فلان خرید و فروش، فلان چیزی یاد گرفتن، اینقدر تجربه پیدا کردم، این کارا رو کردم، الان این چیزا رو دارم. بله.
من به شما توصیه‌ای که میکنم بر این است. ابتدا برای این که شما یا احتیاج به پدر و مادرت داری که سپورتت بکنن دیگه. سپورت چی میخوای؟ سپورت مالی از پدرت میخوای؟ شما بایستی خودت رو پروف بکنی. و پروف کردن خودت، ثابت کردن خودت به این صورت هست که شما نشون بدی بله من میخوابیدم تا ساعت 2 بعد از ظهر، 2 بعد از ظهر از خواب بلند میشدم، بعد میامدم پایین میگفتم یه کشتی دلم میخواد، یه هواپیما دلم میخواد. خب که نمیشه که نه، ایشون اصلا نگفتن که ساپورت مالی میخوان، ایشون اصلا نگفتن، فقط منظورشون اینه که من هر چی میگم، چون میگن من نمیتونم درس بخونم، دوست ندارم درس بخونم، استعدادشو ندارم، ناگفته نماند که من اصلا قبول ندارم که شما استعدادشو ندارید، چون بدون استثناء همه استعداد دارن. یه عده کوتاهی میکنن، تنبلی میکنن، یه عده نه، واقعا از جونشون، از وقتشون، از گردش و تفریحشون، از همه چیزشون میزنن. مسلمه وقتی شما نشستین میخوان یه کتابی رو بخونین، همش توی ذهنتون اینه که من هواپیمام اینطوری باشه، داخلش اینطوری باشه، مهمانداراش اینطوری باشن، شما مسلمه اون درس رو متوجه نمیشین. پس نمیتونید بگید که من استعداد برای درس خوندن ندارم. شما بسیار آدم با استعدادی هستید، که همونطوری که من اصلا معتقدم که همه انسان‌ها استعدادشو دارن، بستگی داره به تربیت و پرورشی که داده میشن. شما اگه دو تا بچه دوقلو رو، دوقلوی همسان رو توی دو تا خانواده مختلف بدید بذارید، یه خانواده‌ای که برای بچه همه نوع امکانات هست، کلاس‌های زبان، کلاس‌های نمیدونم شیمی، ریاضی، همه چیز، همه از همه کلاس‌ها برخوردارن، از تربیت عالی، از تربیت. ببینید کلاس تنها مسئله نیست، ما می‌بینیم خیلی‌ها هستن که نه، من منظورم توی خانواده بزرگ میشن که کامل به همه تربیت چیز میشن. تربیت میشن، آموزش پیدا میکنن. دقیقاً، چون همه احتیاج به آموزش داریم توی هر سنی که هستیم، هیچکس مادرزاد چیزی رو بلد نیست. و یه دونه دیگر رو میذارن توی خانواده که واقعاً حتی پدر و مادر سوادم ندارن، بچه توی آب و گل و کوچه بدو بدو بازی میکنه، بعد میره توی یه مغازه شاگرد یه مغازه میشه، پس نمیتونه اون بگه من استعدادشو ندارم، چون اون عادت کرده اونطوری. استعداد همه دارن، ولی اون استعداد باید پرورش داده بشه. یادتون باشه همه استعداد دارن. ما وقتی که اومدیم تو این کشور، من روزی 18 ساعت تا 20 ساعت بعضی روزها کار میکردم. من به شما یه چیزی رو خدمتتون میگم، خواستن بله، شما 100% میتونین بخواین و 100% به آرزو و به خواستتون برسید، ولی در رویا نه، با عمل. شما بایستی خودتون رو ثابت بکنید. اول از همه اگر شما خودت رو به خودت ثابت کردی، به دیگران هم ثابت شده. ثابت کردن خودت به خودت اینه که شما ببین آیا همین الان میتونی بدون این که پدر و مادر 23 سالته، آیا بدون این که پدر و مادر همکاری بکنن با شما و بدون این که برین از کمک‌های خدمات اجتماعی استفاده بکنین، الان درآمد دارین؟ به هر حال حتما یه خلاقیتایی دارم. 100% اگر داشته باشم، باید برین دنبال کارتون و با تلاش و پشتکار. من به شما پیشنهاد میکنم، خواستن توانستن است با کار. با خواستن تنها من دراز بکشم تا ساعت 2 بعد از ظهر بخوابم، بعد از اینکه از خواب بیدار شدم 100 بار مادر داد بزنه، پدر داد بزنه، این اون، بعدم که میام من درس نمیخوام بخونم. ببین عزیز من، اگر شما تنها به صرف این که بری حتی مدرکتو بگیر بیای وایسی خونت بگی من مدرکم هم گرفتم، من لیسانس دارم، الان کار کو. در ایران پول پیدا کردن بسیار آسونه. الان با نیما جان صحبت نمیکنم، نیما جان شما در اینجا خیلی برات سخت داره، ولی مخصوصا کسایی که تو ایرانه. آقا در ایران 1000 تومان که ارزش نداره، ولی همون 1000 تومان، 1000 تومان زیر پای گنجشکه، 1000 تومان بذار جیبت. در اینجا یه پوندی زیر پای فیله، از زیر پای فیل باید درش بیاری، باید فیل رو جا به جا کنی که یه پوند در بیاری.
و الانم به شما میگم اگر پدر به شما میگه، بعضی وقتا پدرها روی مسئله منفی خواهی نیست، شاید با این حرکتش و با این حرفش دیگه به کار دوست میگه بذار بگم نه، که این بلکه بهش بر بخوره بره سراغ این کار. من از تو میگم هیچ کاری نیستی، بلکه این بره و این کار بخوره. خب اشتباهه. من ازتون خواهش میکنم خواستتون رو بنویسید و بزنید جلوی آینتون و هر روز نگاهش کنید و براش قدم بردارید. هیچ وقت نگید فردا. اگر گفتیم فردا اینو مینویسم، بدونید هیچ وقت شما هیچ کاری انجام نخواهید داد. اگر همین الان نوشتید و زدید جلوی آینه و اون نمیتونم رو رفتید دفنش کردید و نوشتید که من میتونم، قادر به انجام هر کاری هستم، من به خواسته هام میرسم، مطمئن باشید که موفق میشید و شروع کنید ببینید که از چه راهی. راههای مختلف ها حتما خودتون مد نظرتون هست، چون شما الان مشکلتون در رابطه با اینکه چه کار باید بکنید که بتونید اونطوری ثروتمند بشید سوال نکردید. بعدم شما برای پدر و مادرت که زندگی نمیخوای بکنی، برای خودت میخوای زندگی بکن. آیا عزیز من کاری که داری میکنی نتیجه داره میده؟ خب بیا نتیجه شو بگیر. آقا من 23 سالمه، من تا 25 سالگی خونه دارم، ماشین دارم. آقا من تا 27 سالگی فلان شرکت فلان چه سرمایه رو دارم. برای خودتون حتما زمان مشخص بکنید. 100%. مطمئنن موفق من میشه. یکی از بزرگان من زمانی که وحشت من کار میکردم با بزرگا و عزیزای خوبی آشنا بودم، یکی از الان فامیلشون نمیگم چون فوتم کرده، ایشون سواد آنچنانی نداشت و وضع مالیش خیلی خوب شده بود تو وحشت، خیلی خیلی خوب. خلاصه یه بار گفتش که به من گفت، گفت بچه های من برگشت من گفتن آره تو به خاطر اینکه توی مشهد بودی و اون شرایط مشهد بر اون زمان اینطوری بود، دوتای تو شد ستا، اینطوری شد تو پول دار بودی، فلان شدی، چه کار شدی. میگفت به بچه هم گفتم ببینین من همین الان دست خالی هم میتونم پول دار بشم. میگفت چندین بار با این بچه های خودم گفتم، همش هم اینا میومدن و ازش بچه‌هاش میومدن ازش استمداد پولای زیاد میکردن برای کارهای بزرگ. گفت من بهشون چندین بار با مبلغای مشخص دادم، دیدم نمیکنن. وقتی میومدن میگفتم نه برین اول خودتون رو ثابت کنین به من. بعد گفت بچه‌هام برگشتن یه بار به من گفتن آره تو اینطوریه، اگر تو کمک مثلا اون زمان پدر مادرتو به تو کمک نکردن شرایط اینطوری بود. گفت من برای اینکه به اینا ثابت بکنم با 500 تا یه تومانی از مشهد بلند شدم اومدم تهران. بعد از 2 سال میگفت 2 سال زن و بچه رو ندیدم، با سن حدود 67-68 سال سن، میگفت حدود 70 سالم بود، ثروتی در تهران برابر ثروت مشهدم درست کرده بودم. بهشون تلفن کردم گفتم بلند شین بیاین مشهد، بیاین تهران ببینیم. عزیز من با پشتکار میشه انجام داد. من موافقم شرایط سخته، مسائل سخته، هر کسی هر چیزی بله، ولی برای سن جوان عزیز من شما ابتدای راه هستی. امیدوارم خودت به خودت رو پروف کنی. خب مورد بعدی خانم فریده برای ما نوشتن که همسرشون بهشون خیانت کردن و با یه خانم دکتری صحبت کردن و نظر خانم دکتر این بوده که اگه شوهر شما یک مرتبه بهتون خیانت کرده و شاید اون یک مرتبه به هر حال انسان ممکنه خطا بکنه، ممکنه پیش اومده و پشیمونه و اومده خیلی ابراز پشیمونی میکنه و ناراحته، شما ببخشیدش، اما بهش بگید که در ازای این کارت باید بها بدی، باید مثلا یک زمینی، یه خونه، یه ماشینی، یه چیزی به من بدی که من بدونم که تو دیگه این کارو نمی کنی، این عمل تو دیگه تکرار نمیشه و وگرنه اگر این کارو نکرد بازم این حرکت رو انجام میده، بازم خیانت میکنه. من به همسرم گفتم و ایشون عذرخواهیشو میکنه، میگه ببخشید دیگه واقعا گول خوردم، اشتباه کردم، حالا تمام این مطالبو میگه، ولی به هیچ عنوان هیچ چیزی رو به نام من نمیکنه. حالا به نظر شما، چون شما
نظر شما رو خواستن چون شما آقا هستید. آیا به نظر شما من باید برم از ایشون جدا بشم به خاطر اینکه این کارو نکرده و آیا یا اینکه میتونم بهش اطمینان بکنم که دیگه این کارو انجام نمیده و آیا از اینکه روانشناس من خانوم بودن ممکنه که نظر یه روانشناس خانوم با یه روانشناس آقا فرق داشته باشه، من برم پیش یک روانشناس آقا ببینم نظر ایشون چیه؟ ببینین من با اون خانوم مخالف. یعنی چی این کار؟ یعنی اینکه شما خرید و فروش کردی. یعنی عزیز من برو دفعه دیگه هم آقا من این آقا پیش خودش اینطوری فکر میکنه، خب این دفعه بهش یه ماشین مثلا فلان میدم، دفعه دیگه هم میرم اگه گرفتنم یه چیز دیگه میدم. حالا اگه نداشت اصلا چی میشه؟ اگه طرف نداشت چی میشه؟ طرف پول نداشت. ببینید این حرف اشتباه. شما شاید اشتباه به ایشون مسائل رو توضیح دادین. آره مثلا شاید گفتین آره شوهر من میره این کارو میکنه فلان میکنه داره دا فلان، من اگر برم مثلا تقاضای طلاق بکنم بعد مثلا چیزی هم ندارم و فلان و بسار و اینا. ایشون گفته آره شما الان برو مثلا بگو باید یه چیزی بده بعد نه، اگر نکرد. چون خطا کرده، کسی که خطا میکنه باید بها بده. آخه بها بهای پولی نیست. ببینید شما یه دفعه دارید میر بله خطا کرده به چه صورته؟ من با ماشین یه نفر تصادف میکنم، خطا کردم زدم بهش بله میارم ماشینشو درست میکنم. شما این مشکل پولی نیست که شما پولی بخواید برطرفش بکنید. ببینید من یه چیزی رو خدمت شما میگم، مسئله بر این هست که شما سرکار خانم از شوهرتون اشتباه درخواست دارین، یا شما دنبال خرید و فروش هستین، دنبال این هستین که پولی رو داشته باشین، از این مسئله پشتیبانی پولی داشته باشین. بله من ترجیح میدم، خیلی از خانم‌ها هستن که اگر خدای نکرده با توجه به شرایطی که هست کار ندارن خونه دارن، اگر از شوهرشون جدا بشن مسئله مالی دوچار مسئله میشن. خب این رو یک بهانه قرار بده، دستاویزی قرار بده که به یه صورتی خودش رو سپورت مالی بکنه. شما اگر اینو بگیرین من میپذیرم. من الان فکر میکنم شما به این صورت بیاین موضوع رو بگین آره من به شوهرم اطمینان ندارم و اگر این موضوع پیش بیاد با توجه به شرایطی که هست و من جدا بشم از لحاظ مالی مسئله ندارم، خب من بهتر نیست که چه کار بکنم. اون خانومم به شما بگه آره الان بهش بگین که چون تو گفتی دیگه این کارو نمی کنم، خب بیا الان یه چیزی برام من بکن، اگر فردا روزی روزگاری این رفت دوباره این خطا رو انجام داد من اگر ازش جدا بشم، خب یه کمی لازم مالی بازم قوی هست. خب شما اینو اگر بگین تا حدودی قابل قبول میشه حرفشون. خب ولی اگر احتمالاً همین بوده. ولی اگر بگی شوهرتون چون رفته این کارو کرده برای اینکه دیگه نره این کارو بکنه بیاد برای شما یه چیزی رو به نام شما بکنه، نه اون اصلا تو جلوگیری نمیکنه که از این قضیه. شما اگه جلوگیری از ایشون میخواین بشه مسئله بشه، اولی موضوع باید روابط خانوادگیتون رو قوی باشه. بایستی ببینین به چه دلیلی شوهرتون رفته بوده. اگر دلیل ببینین به همیشه مسائل انحراف و مسائل چیزی نیست، شاید مسائلی وجود داره که شما روابط شما وجود داره که بایستی شما شاید برطرف بکنین، ایشون برطرف بکنه، با هم برطرف بکنین مسئله رو. مشکلتون چیه؟ شما اصل مشکلتون رو که پیدا کردین، اگر مشکلتون حالا رسیدین به این موضوع که شوهرتون از روی بلهوسی این کارو کرده بود، خب حالا شوهرتون اومده به شما میگه من این کارو نخواهم کرد دیگه. خیلی خوب همسر عزیزم، من حتما شما که دارین میگین این کارو نمیکنین، من منتظر هستم که این موضوع رو شما من نه اینکه ثابت بکنین، ثابت یعنی چه کار بکنید. من امیدوارم که با رفتارت با کردارت بیای این موضوع که رابطه‌مون قوی تر بشه، ولی این مسئله رو نه، من به این موضوع نمیپذیرم این مسئله رو. و هیچ گونه پشوانه ببینید برای بهبود رابطه خانوادگی نمیبینم. برای رابطه شما اگر بگین من برای پشوانه مالی برای خودم میخوام، ممکنه قبول بکنم ازتون، ولی برای بهبود رابطه نه نمیپذیرم.
و اینکه بخوام برن سراغ مشاور آقا، از نظر من فکر میکنم که هیچ فرقی نمیکنه، چون هر دو یه درس رو شما بعدم مسئله یه چیزی که هست. ببین عزیزم، هیچ موقع تنهایی نبایستی بری، چون همیشه گفتم هر که تنها بره به قاضی راضی برمیگرد. شما از دیدگاه خودتون مسئله رو میگین، ایشون هم باید بیاد از دیدگاه خودش مسئله رو بگه و بعد راهنمایی بشه. این بهترین کاره. فرق هم نمی کنه مگه خانم آقا داریم، چه فرقی میکنه عزیزم؟ واقعا هیچ موضوعی نیست. مرسی از اینکه برنامه ما رو تماشا کردین. امیدوارم که همیشه خوب و خوش و سالم باشین و با این ایامی که هنوز کرونا پای برجاست شما نترسید، چون ترس یادتون باشه سیستم ایمنی بدن رو میاره پایین. پس مواظب خودتون باشید، نترسید، اما احتیاط بکنید. حتما بایستی اصول بهداشتی رو رعایت بکنید، ولی یه اندازه، نه اینکه بیش از حد. ایام به کام. اگر از این برنامه خوشتون اومده لایک کنید و سابسکرایب کنید. ایمیل ما هم هست میزگرد@gmail.com. برمتون برم. خدا نگهدار.